شب خاطره ها از طرف تاج کانتیننتال، اولین کاخ مجلل با تزیین و ساختمان رومی در افغانستان. تاج کانتیننتال، نماد از ارزش‌های بی‌بدیل. چیزهای خوش‌طعم مانا. خب بچه ها شب بخیر. پس مچی مانا طعمی ماندگار برای شما تقدیم می گردد. هزار شکر که عید سیام کرد طلوع، هزار حیف که ماه سیام گشت تمام. عید بر همه مبارک. آرزومند هستم یک عید خیلی خوب و خوش داشته باشیم و سلام بر تمام حاضرین در تالار. تشکر. سلامت زنده باشید. انشالله آرزو میکنیم تا پایان کنسرت همینجوری با ما باشین و در این قسمت هم کسانی که هستن همه ایتون خوش آمدید میگم و در این قسمت همچنان عزیزای ما که هستن شما رو هم خوش آمدید میگم. این طرف تشویق زیاد میکنن، اینجا کم متوسط، اون طرف فکر میکنم اون طرف خواب برده. تشکر سلامت زنده باشین و ناگفته نباید مان. آرزومند هستم کنسرت شب خاطره ها یک کنسرت متفاوت مثل یک خاطره در ذهن شما همیشه باقی مانه و یک کاملا کنسرت متفاوت باشه با دو آوازخوان خیلی خوب کشور و همچنان سپاسگزاری خاص میکنم از تمویل کننده کنسرت شب خاطره ها، البته شرکت صنایع غذایی برادران محمد و چپس مونا. حتما دیگه نوش جان کردین، درست؟ اگر یادتان باشه دوره مکتب همه میگفتن که کی درس خوب یاد داره باز همه دست بلند میکردن میگفتن ما دیگه حالا یکسان باید دست بلند شوه که ما بفهمیم چقدر طرفدار زیاد تولیدات خود وطن داره. بفرمایید. ماشاءالله. فعلا دعوت میکنم از آوازخوان خیلی خوب کشور اجمل جان ذهین که بیاید و آهنگای زیبای خود اجرا میکنه. اما قبل از اون یکم شوخی باش داشته باشیم، درست است؟ درست؟ نه تو بله خوب نگفتین، یعنی نمیخواین من شوخی کنم امروز. خیلی خوب. حتما دیگه حالا دعوت میکنم از اجمل جان ذهین که بیاید و در کنار ما باشه، بیشترین صحبت ها را با او داشته باشید. بفرمایید اجمل جان. خیلی زیبا. یک قدر با ناز نخره خو یک دخترم نمه که خودت با یک ناز نخره آمد. چه خوب یک گپ زد، راست میگن. سلام به شما کرشمه جان عزیز. اول نه میگه اول گپ بازو جنگ. فعلا اول گپ میداشت. سلام به خودت، سلام به حاضرین در تالار، تمام دوستا. برای ما میگه با ناز نخره آمدیم. ما ساعت 4 بجه آمدیم و از خود کردن خودم خیره کسایی که شما آمدین من گفتم ما بیدار شروع کنیم که مردم خسته میشه. میگه چی رقم گپ است؟ مطمئن هستی خودت گفتی؟ خودم گفتی. مطمئن هستی؟ چند فیصد فکر میکنه خود اجمل جان ذهین گفته بازو مفصل؟ خودم 100%. یعنی دیگه اگه خاص ما باشه نباشه دیگه اجمل جان گفت همون قبول است. والا بیخی در اینجا ما یک رقم بیگانه ساختین دیگه. من برو میش نه خودم است. خود هستی خب دفاع کردن دیگه علاقمندای ما نمیخوای منتظر بشین. یعنی کلیش دیگه علاقمند خود است، ما دیگه ناقابل اینجا ساختیم. علاقمند خود خجالت است. اولش علاقمند خود ماست. سلام از نباشه اجمل جان. من شوخی میکنم امروز آرزومند هستم خفه نشی و میخوایم حرفای ایدانه داشته باشیم با خودت. خب حالا قسمی که همیشه این پرسش هست اولین بعد از چندین سال اولین عید است که خودت در افغانستان هستی، چه احساسی داری و اینکه در شبکه جهانی تلویزیون خورشید که شب خاطره هاست خود تشریف داری میخوایم از خود بشنویم بیشتر. ما همیشه وقتی که از لندن طرف افغانستان میم اگه عید باشه نباشه سرم عید است بسیار خوش می باشه. وقتی که پس میرم اما تو گریه کرده پس لندن میرم با امید از اینکه گریه هاست. ببینین عزیزای دل همون گریه هاست که اجمل جان ذهین چاق شده. اگه گریه نمی بود اجمل جان چطور چاق میشدم؟ نه فکر کنید
و امیدوار هستم در وطن عزیز ما یک سال سرتاسری بیاید آلدمی یک همه با میبخشی یک دقیقه شمال جان گپایتون قطع کردم در گپای شمال جان کلیتون تاییدی میتین در گپای ما کلیتون خاموش هستین یک رقم فکر کلگی از خود است من اینجا. هیچ راست نمیگم با افتخار کرشمه جان عزیز یک کف بلند جانانه. تشکر. خب اجمل جان ایره بگو که حالا که در افغانستان هستی بعد از ایت میری یا میباشی چه تصمیمی داری؟ یک ماه مبارک رمضان چطور بریش؟ بسیار خوب. ما یک سفر ازبکستان داشتم دیگه یک دو سه ویدیو کلیپ ساختیم بخیر با زودترین فرصت نشر میشه دیگه بعد از این فکر میکنم بعد از این دیگه شاید برم دیگه ترتیب دیگه میگذره. بله. خب حالا دیگه من زیاد پر حرفی نمیکنم میفهم که همتون خسته خواهد شده این چرا مرا همه روزا دیگه میبینین ضرورت نیست من زیاد بگویم حالا دیگه آهنگای خودت پس ای هم خودت و یه ایسای دل آهنگای زیبایی تو داشته باشیم. پیش از اینکه آهنگ شروع کنم ما میخوایم ببینیم که می شور هیجان این طرف دوستا چه رقم است این طرف و اون طرف باز آخر از این آهنگ یک دقیقه دیگه سفرت نیست که بگویی از هر کسی که زیاد بود باز آخر آن یک تحفه برشان میتونم از این طرف شروع میکنیم 1 2 3 خیلی خوب این حالی طرف هم میبینیم 1 2 3 این حالی طرف هم میبینیم این طرف چیه پس 1 2 3 این طرف یک ذره کم است این طرف درست بده. خب حالا این خیر بعد از آهنگ شما هم گرم این خودگه اینال خودتو و ایسای دل ما خونه کس؟ کم والا. خب هوای بهاری است باید لذت برد آهنگ بخوانی خود به خود گرمی و لذت میبری بفرما. این هم شما و این هم اجمل جان زین پس به افتخار شکف محکم بعدا آهنگای زیبا دیدنت مشتاق گشتم از این قریه با آن قشلاق گشتم دلم با دیدنت مشتاق گشتم از این قریه با آن قشلاق گشتم صدایت را بکش از پشت دیوار کتاب صبر من هورا گشتم صدایت را بکش از پشت دیوار کتاب صبر من هورا گشتم جیگی مرا دیوانه کردی با زلف سیاه پای مزولا نکردی با زلف سیاه پای مزولا نکردی های برو پیش من با نکردی مرا دیوانه کردی پیش من با نکردی مرا دیوانه کردی
جیگی جیگی مرا دیوانه کردی با زلف سیاه پای مزولانه کردی با زلف سیاه پای مزولانه کردی های های برو برو های های برو برو پیش من با نکردی مرا دیوانه کردی پیش من با نکردی مرا دیوانه کردی تو را ای مثل گل ها دوست دارم خدا داند که تنها دوست دارم منم ماهی دلتنگ جدایی تو را مانند دریا دوست دارم ای شای جوان شاد
کجایی ای حبیبم با درد دل طبیبم کجایی ای حبیبم با درد دل طبیبم دعا کنم خدا جان تو را کنه نصیبم دعا کنم خدا جان تو را کنه نصیبم وفادار تو هستم ما خویار تو هستم وفادار تو هستم ما خویار تو هستم هرچی ناز میکنی یار ناز بردار تو هستم هرچی ناز میکنی یار ناز بردار تو هستم یارک عاشق بشه عاشق خوشی نمیشه یارک عاشق بشه عاشق خوشی نمیشه هزاران وعده دادی یکیش بجای نمیشه هزاران وعده دادی یکیش بجای نمیشه دوست دارم همیشه با قلبم کردی ریشه دوست دارم همیشه با قلبم کردی ریشه سرگابم استاده گپم دوتا نمیشه شنیدم وفایت ندیدم زیر کاسه نیم کاسه از حال بگب رسیدم زیر کاسه نیم کاسه از حال بگب رسیدم تو یاره به وفایی تو مطلب آشنایی تو یاره به وفایی تو مطلب آشنایی با این بهانه های داری فکر جدایی با این بهانه های داری فکر جدایی یارک عاشق بشه عاشق خوشی نمیشه یارک عاشق بشه عاشق خوشی نمیشه هزاران وعده دادی یکیش بجای نمیشه هزاران وعده دادی یکیش بجای نمیشه دوست دارم همیشه با قلبم کردی ریشه دوست دارم همیشه با قلبم کردی ریشه سرگابم استاده گپم دوتا نمیشه افتخار اجمل جان زین تا آهنگای خیلی زیبا را اجرا کرد. خوش کی آمد؟ خوش شما آمد؟ خوش شما آمد؟ ماشاءالله یک چیز دیگر دیدی اجمل جان؟ ببخشید پیش گپ تا میشیم دیجی مک دفعه نیام شنیدم نه نه یا یا نه همه گیا گفتن ولی بانوان خیلی قشنگ و زیبا هم در اینجا هستن همینتون خوش آمدید میگیم خیلی خرسند هستیم که امشب ما بانوان قشنگ و زیبا بانوان که همیشه قشنگ و زیبا هستن دیگه هستین بخیلیت نباید با هستین میگم با افتخار بانوهای یک کفه بلند خوش آمدین همگیتون و خوش شما تو آمد اینجا هم بانوان هست البته خوشتان آمد نه اون طرف کس او تیم خواه برده هست در اول بار خواه برده بود بکشین صدای دانه بله نه نشد شما همه ایتون متوجه باشین که افزان شما رو میبینیم همگی یک نفر شک داره امی قطار سوم فکر میکنم کلیشان خواب برده چای آب انرژی چیش یاد دارین که بیاری اینالی طرف یک صدا کن یک صدا کی طرف ایناله شما چطور خوب هستین؟ والا اصل این طرف خیلی پر انرژی شما خود تکان بتونی یک کمه حالا میاییم 1 2 3 شروع دیگه این نگوی رقابت خوب رقابت اینالی طرف صدا کن من دیگه چرا سکم این طرف خودت صدا کن با افتخار خودتان یک کفه بلند خیلی
عالی خیلی عالی. باز ما خب. مردم افغان کسیم غیرتی سیم دیگه خب. پا. حالا دیگه یک پا که بگو بلندی. که چی باعث شد خودت به شاه خواندی یعنی به داماد خواندی دیگه جوره نداشت واقعا. بیشک والا اتور است به قصه آهنگ ما قبلا هم در برنامه‌ای که بله. با شما در بگستیج داشتیم به خاطر یوتیوب چینل. بله به خاطر یوتیوب چینل ما در مزار شریف یکی از محفلای رفته بودم که یکی از والیای مشهور هستن اسمشون نمیگیرم همشیری از اونا آمدن گفتن امی داماد کس بدرزاده میشه ما برای یک شعر جور کردیم امیر خودت بی کمپوز بساز. بسیار خوب. ما گفتم بیبیاجی گفتم کمپوز جور کردن که کار ساده نیست شعر ما اول میگیریم سرش میشینیم یکم تمرین میکنیم در قالب یک کمپوز باز مندازیم نه یک نفر گفت که همشیره فلانی است خود دیگه زور است دیگه ما گفتم بیا توکل به خدا بیا آهنگ در ظرف 10 دقیقه ساخته شده و شعرش از اوناست اونا نخواستن که اسمشون بگیریم مگانی یادآوری میکردم کمپوزش از ساختای خودم است نه دیگه اجازه فامیلی نداره. بله موسیقیش هم در خود افغانستان جور شده ویدیو کلیپش هم بخیر ان قریب میاد برای داموتاز دیگه داموتایی که نه افتخار داموتا میگه یک چیز خیلی جالب باشه شنیدم از اون طرف یکی میگه به افتخار خودتون این خیلی جالب بود. خب هم دیگه بخیر ناساستا داماد میشیم بخیر ان شاء الله بخیر شوید. از ما خب عروسی نزدیک بود خب کرونا خرابی کرد حالا اگه به جالب که من در یکی از برنامه دیدیم که چند خمیر باید زیاد بکنم خیره خدا یارم یوتیوبرها یک کانتنت صحیح پیدا کنین یک کار صحیح پیدا کنین عکس ما رو فتوشاپ کرده بودن کرشما جان بازی خورده بود والله گفته بود امین یعنی فتوشاپ بود به خدا به خدا یا خدا را قسم خورد دیگه فکر کنید راستی بله قسم خورد دیگه دقیقه وقت کم یک ماه میشه که آمده من روز عروسی ده کجاست بخیر راست میگی بیا خیر بخیر میشه بخیر نه میشه بخیر تشکر اجمل جان بخیر باشین سلامت وقتتون خوش. حالا هم یک وقفه کوتاه دوباره برمیگردیم همین کار میخوایم یکم نزدیکتر بیایم و حرفایی که هست در اینجا ما میخوایم داشته باشیم. باید ما براتون چی بگویم عثمان دعوت کنم نه امکان نداره. حالا یک وقفه کوتاه دوباره برمیگردیم ما رو همراه باشین تنها نگذارین در کنسرت شب خاطره ها. باز هم خوش آمدین. آرزومند هستم خسته نشده باشین و بهترین آهنگا که تقدیمتون میشه البته در کنسرت شب خاطره ها. فعلا دعوت میکنم اجمل جان ذهین بیایه و آهنگای زیبای خدا به شما اجرا کنه و من هم از زورتون مرخص میشم دعوت میکنم اجمل جانم. تو را ای مثل گل ها دوزارم خدا داند که تنها دوزارم منم ماهی دلتنگ جدایی تو را مانند دریا دوزارم مرا غمگین مکن در زندگانی که روزی میروم به من بمانی تو به من جان شیرین خور گردی و هر یک تار مویم زار گردی تو به من جان شیرین خور گردی و هر یک بار مویم زار گردی
تو زندگی رسوا نخواهم، فقط یک لحظه درمان دل شد که بی تو زندگی رسوا نخواهم. مرا غمگین مکن در زندگانی که روزی می روم به من بمانی. قامت سرم خمیدم ولی با یاد روی زندگانی بگشت قامت سرم خمیدم. مرا غمگین مکن در زندگانی که روزی می روم به من بمانی. تو به من جان شیرین خور گردی و هر یک کار یم زار گردی. نام خدا آشوقی در بدنم خاک بسر کرده مرا، خوش پرک بی سر و پا زیر و زبر کرده مرا. یک طرف زندگیم چهار طرف سرگردان، یک طرف مرتقا زای سفر کرده مرا. ای یار ای یار ای دلبر و دلدار، تو با منی تو با منی من سوخم خواب. ای یار ای یار ای دلبر و دلدار، تو با منی تو با منی من سوخم خواب. تو با منی تو با منی من سوخم خواب.
دلدار تو با منی تو با منی مونس و غمخوار تو با منی تو با منی مونس و غمخوار تو با منی تو با منی مونس و غمخوار نازی دل برک ناز مکو قندولر علا سر خرامان علا ماه شبستان دلم را برده ای تو بیا گد شو با میدان دلم را برده ای تو بیا گد شو با میدان گل لال سر راحت بریزم برایم ز غمهایم گریزم برایم دل جانی گپ دل را بدانی با دل پر محبت بکن یک مهربانی با دل پر محبت بکن یک مهربانی جان دیده خواستگارت هستم با نامت میکنم دنیای خود را بیا ظالم که انتظارت هستم با نامت میکنم دنیای خود را بیا ظالم که انتظارت هستم برایم دل جانی گپ دل را بدانی دلم را برده ای تو چه خوب شیرین زبانی دلم را برده ای تو چه خوب شیرین زبانی دل من بسته عشق تو گشته هوای خانه‌ات ره تو گرفته بیا ای جان من ای جان عاشق که عاشق بر سر راحت نشسته بیا ای جان من ای جان عاشق که عاشق بر سر راحت نشسته برایم دل جانی گپ دل را بدانی دلم را برده ای تو که ماه آسمانی دلم را برده ای تو که ماه آسمانی چشمان سیاهت اگر اجازه باشد تا بگویم یکی دل دارم و کردم فدایت اگر اجازه باشد تا بگویم یکی دل دارم و کردم فدایت برایم دل جانی گپ دل را بدانی با دل پر محبت بکن یک مهربانی با دل پر محبت بکن یک مهربانی
بچرخان شانه های مستت بلرزان دست پای مستت از لبت از لبت مسافرمان کنم هر بخواد پیش تو مهمان کنم نازنین نازنین چشم تو خورشید تابان من رقص تو امید و آرمان من پا بزن پا بزن رقص تو میزند به دلشم با ساز و نغمه قطعم چشم تو مثل دریای قشنگ رقص تو میزند به سینه‌ام نازنین نازنین ممنون از خودت اجمل جان، آهنگای خیلی زیبا را اجرا کردی و همه لذت بردن، تشویق کردن. دیگه آرزومند هستم که بهترین آهنگای خودت شاهدش باشیم و بعد از این همچنان و در روزهایی که هم انشالله که آهنگای زیبایتون رو می داشته باشیم. حتما بخیر. از برنامه زیبای شما موزیک بلج انشالله با افتخار کرشمه جان و برنامه بسیار زیبایش یک کف بلند جانانه همگی. خب اجمل جان اگر کم چیز من نپرسیدیم و میخوایی بگویی بفرما. کل چیزا پرسیدی کرشمه جان. بازم عید از صمیم قلب برای همه شما دوستایی که حضور داشتین تبریکی میگم و دوستایی که ما را میبینن. دیگه کم ما و کرم شما. یگان دوستان فرمایش دادن، فرمایش هایتان ان شاء الله در برنامه آینده میخوانیم. تشکری میکنم از تلویزیون خورشید و یک کف بلند جانانه به افتخار کسایی که برنامه را جور کردن، به افتخار دایرکتر عزیز آسیب جان و دیگه دوستا شمشاد جان، همه دوستا که نامشان یادم نره، زاید جان، یک کف بلند جانانه همه تو به افتخار خود کرشمه جانم. به خاطر ازی گفتم که برنامه جور کردن خیلی کار دشوار است، لایتینگ و استیج و نوازنده و دیگه باز شما نام خدا کلتان هم تو فری آمدن بدون تکت دیگه خوشی. دیگه سلامت باشین. تشکر که مرا دعوت کردین. خدا کنه که ما از طریق هنر خود همیشه در اروپا کنسرت ها بیایم. از یاد بده که ما یک آرزو داشتم که یک کنسرت برای افغانایی که در افغانستان هستن بتونیم آرزوی من پوره شد. تشکر از خودت اجمل جان، همیشه موفق باشی. وقت خوش، شبتون خوش، شب و روز خوش داشته باشین. الله نگهدار. ممنون از تک تک شما. آرزومند هستم تا پایان کنسرت باشین و جای نرین و سپاسگزاری خاص میکنیم از تامین کننده البته کنسرت شب خاطره ها، شرکت صنایع غذایی برادران مهمند و چپس مانا. البته شما هم میتونین استفاده داشته باشین و انتخاب کنین. خب سپاسگزاری خاص میکنیم از تامین کننده کنسرت شب خاطره ها، شرکت صنایع غذایی برادران مهمند و چپس مانا. شما هم میتونین انتخاب داشته باشین و همیشه خوش باشین. یکیتون تویید باشه و عید از صمیم قلب به همه‌تون تبریک میگم. تا سلام و فرصتی دوباره. الله یار مددگار تمام باشه. شب خاطره ها از طرف تاج کانتیننتال، اولین کاخ مجلل با تزیین و ساختمان رومی در افغانستان. تاج کانتیننتال، نماد از ارزش‌های بی‌بدیل. چیزهای خوش‌طعم مانا. خب بچه ها شب بخیر. پس مچی مانا، طعمی ماندگار. برای شما تقدیم گردید.